چیزی میخوای؟ اومدم صبونه بخورم. واقعا که تو این شرایط هم گرسنه نمیشی؟ چی شد؟ نکنه از حرفم ناراحت شدی؟ شما هرچی بخواید میتونید بگید زنده‌داش. منظورت چیه؟ به تو ظلم میشه؟ من همچین حرفی نگفتم. آره والا تو اصلا چیزی نمیگی، همه چی رو توی دلت نگه میداری. راستش تو خیلی مرموزی. زندگی من که مثل یک کتاب بازه. نه این روزا آدم ها اینقدر چهرهای مختلف دارن که نمیتونی بگی. در ضمن امروز کاظم میاد، تو حاضر باش. چی شد؟ خبر اومدن کاظمو دادن، نه جلادو. تو چرا اینقدر ترسیدی؟ اما من که نترسیدم. به هر حال شوهر تو که دیگه نیست. لطفاً توی استفاده خوراکی ها صرفه جویی کن. این روزا همه چی گرون شده. کاظم تو صبح به این زودی اومدی؟ عاقل خودت زنگ زدی که بیام اینجا. همه شب و توی راه بودم. سلام علیکم داداش فرهان. واسه همینه که نمیام اینجا. ببین چطور روشو کرد اون ور رفت. بی خیال ولش کن، تو نگران نباش. خب بگو ببینم برای توضیح دادن آماده ای؟ شما که استعداد منو ندیدی وگرنه این سوالو نمیپرسیدی. لازم نیست واسه من پرو بازی در بیاری. با این مسخره بازیات همه چیو به گن میکشی. آبجی گلم چت شده؟ چرا اینقدر نگرانی؟ شما فقط چک منو حاضر کنین. تو چقدر طمع داری کاظم. من خواهرتم، از منم میخوای پول بگیری؟ آخی خواهر عزیز من، بازم برات یادآوری میکنم که تجارته. از عقل کار میگیرم و یه سودی میبرم. فعلا که داره زبونت کار میکنه، یه ذره مراقب زبونت باش. برای شاهد بودن بهش نیاز داری. حواسم هست، نگران نباش. در ضمن اون گنجشک مظلوم کجاست؟ خفه شو. تو به اون چی کار داری؟ هر جا هست به تو چه؟ وای همین جوری پرسیدم. مامان کجاست؟ توی اتاق داره صبحونه میخوره. تو هم مستقیم همونجا برو. منم برم به فرهان سر بزنم. باشه گوش کن. داداش فرهان که فعلا هرس و جوش میخوره. صبر کن اینو بده به من. واسه اون یه صبحونه دیگه درست کن. چرا چایتون اونجا ول کردی؟ چون داداشت اونجا اومده بود و من اصلا نمیتونم تحملش کنم. کارای تارا رو که میتونین تحمل کنین. الان موضوع حرف ما تارا نیست، بلکه داداشته. آره، واسه روشن کردن واقعیت تارا خاله اونو اینجا گفته بیاد. ولی اون علاقه ای نداره اینجا بیاد و خودشو تحقیر کنه. ببین سرین، من الان نمیخوام با تو بحث کنم. منم نمیخوام باهاتون دعوا کنم. اما شما همیشه از بقیه طرفداری میکنی. این اذیتم میکنه. چون تو همیشه نسبت به بقیه بدگمانی. باشه ولش کنی. این ساندویچ تخم مرغ خیلی خوشمزه است. تو به تخم مرغ آلرژی نداشتی؟ نه خیر، من چرا آلرژی داشته باشم؟ این ساندویچ مورد علاقمه. ناسلامتی بارداری؟ شاید فراموش کردی. فراموش کرده بودم.